سلام، وقت بخیر. ما قبلا توضیح داده بودیم که چطور میتونیم از مدل‌های هوش مصنوعی که توسط پایتون اجرا میشه توی اپلیکیشن سی شارپیمون استفاده بکنیم. اگه این عکس رو ببینید کامل مشخصه دیگه. اگه ویدیو رو ببینید که من لینکش رو میذارم بالا، ما یک در واقع مدل هوش مصنوعی داشتیم، با پایتون اون رو اجرا میکردیم و به صورت یک سرویس API در اختیار اپلیکیشن بلزارمون قرار میدادیم. مشکل این روش چیه؟ مشکلش اینه که اگر شما مثلا یک ویندوز فرم داشته باشی یا یک اپلیکیشن داشته باشی که بخوای روی سیستم های افراد اجرا بشن و از مدل هوش مصنوعی استفاده بکنن، مجبورید که اپلیکیشنتون رو آنلاین طراحی بکنید که از سرویس API اینترنتی استفاده بکنن. توی این ویدیو ما میخوایم این کار رو انجام بدیم، یعنی بیایم اون اسکریپت پایتون و مدل هوش مصنوعی رو داخل برنامه سی شارپی خودمون اجرا بکنیم و هر جا خواستیم این برنامه رو ارائه بدیم کافیه اون پک برنامه‌مون رو روی اون سیستم منتقل بکنیم و بدون نیاز به اینکه سیستم مقصدمون یک پایتونی بخواد نصب بکنه، از سرویس خارجی بخواد استفاده بکنه، از این مدل هوش مصنوعی استفاده بکنه. خب، برای این کار ما باید اول بریم یک پایتون ورژن امبدد دانلود بکنیم. یعنی چی؟ شما وقتی توی سایت پایتون و بخش دانلودش که میرید، روی ویندوز اگه کلیک بکنید یا اینجا روی ویندوز اگه کلیک بکنید، نسخه های مختلف ورژن رو میاره. ببینید اینجا اینستالرهای مختلف رو داره. یه دونه چیزی که برای ما خیلی مهمه این نسخه امبدیبل هستش. یعنی چی؟ یعنی شما اگر اینو دانلود بکنید به شما یک فولدری میده که داخلش پایتون و محتویات پایتونی هست، یعنی روی تمام سیستم شما نصب میشه و فقط توی اون فولدر شما میتونید پایتون رو اجرا بکنید، که من قبلا اینجا دانلودش کردم. این هستش که وقتی داخلش برید ببینید اینجا شما در واقع برنامه پایتون رو میبینید. دقت کنید دیگه این روی سیستم ما نصب نمیشه، بلکه فقط توی این فولدر ما میتونیم پایتون رو اجرا بکنیم. وقتی که این رو نصب کردیم، حالا باید چیز دیگه رو نصب بکنیم. چی رو باید بکنیم؟ یک برنامه به نام PIP یا پیپ. چرا باید نصبش بکنیم؟ چون ما قبلا گفتیم اگر بخوایم در واقع ترانسفورمر یا اون لایبرری هاگینگ فیس برای اجرای مدل های هوش مصنوعی نصب بکنیم، یه سری مایحتاج داریم که باید قبلش نصب بکنیم. شما وقتی توی در واقع ترانسفورمر برید و بخش اینستالیشنش رو بزنید، ما قبلا توی ویدیو مربوط به اجرای هوش مصنوعی لینکش بالا میذارم توضیح دادیم. ببینید اینجا گفته شما باید ترانسفورمر رو نصب بکنید. چطور نصب بکنید؟ از طریق برنامه پیپ. یا اینجا ببینید گفته، یا مثلا اینجا گفته شما باید پایتورچ رو روش نصب بکنید. ما همه اینا رو باید توی اون پایتونی که توی اون فولدر هست، یعنی اون نسخه امبدد پایتون، نصب بکنید. ببینید شما وقتی پایتورچ هم بخواید نصب کنید، اینجا هم نیاز به برنامه پیپ داره. پس مرحله بعدی بعد از دانلود در واقع پایتون امبدد که این باشه، این فولدری باشه که الان اینجا هست، مرحله بعدی نصب پیپ هست. ما اینجا پیپ نداریم. چطور نصبش بکنیم؟ شما اگه توی گوگل سرچ بکنید getpip.py، اینو توی گوگل اگر سرچش بکنید ببینید اینجا یک گیت هابی برای ما میاره به اسم pypod-getpip که از گیت هاب هست. اینو که پیدا بکنید یک اسکریپتی هست که کافیه توی اون فولدر پایتون امبدد اجراش بکنید و برنامه پیپ توی اون فولدر نصب بشه. دقت بکنید ما همه این کارا رو داریم توی اون فولدر انجام میدیم. پس در نتیجه این اسکریپتی که اینجا گفته رو ما اجرا میکنیم تا اسکریپتش توی اون فولدر دانلود بشه. من اینجا اسکریپت رو باز میکنم. خب این اسکریپتش الان دانلود شد. ببینید اینجا دانلود شد. حالا بعد اینو با پایتونی که توی این فولدر هست اجراش بکنیم. دقت کنید با پایتونی که روی سیستمتون هست نباید اینو اجرا بکنید، با پایتونی که توی این فولدر هست. پس پایتونی که توی این فولدر هست python.exe هست، درسته؟ این پایتون اجراییمونه. پایتون اجراییمون اینه. با این پایتون ما باید اون اسکریپت رو اجرا بکنیم و در نتیجه اینجا اسکریپتش زده. خب پایتون رو باید اجرا بکنیم دیگه. اینجا میشه
get pip. اینه که ما بزنیم شروع میکنه به نصب برنامه پیپ توی این فولدر. ما داریم این محیط اجرای مدل هوش مصنوعی رو داخل این فولدر در اصل پیاده سازی میکنیم که بعد هر موقع خواستیم برنامه‌مون رو جابجا بکنیم کافیه این فولدر رو هم در کنار برنامه‌مون جابجا بکنیم. در این صورت تمام کد هامون باهاش جابجا میشه. خب فکر میکنم الان نصب شد. ببینیم. بله نصب شد. ببینید نصب شد یا نه. ببینید اینجا یه فولدری به اسم اسکریپت داره. ببینید pip.examون اینجا دیگه نصب شده. هم پیپ یکمون نصب شده و هم پیپ تریم. حالا باید از این پیپی که نصب شده استفاده بکنیم برای نصب ترانسفورمر، مهمترین لایبرری برای اجرای مدل های هوش مصنوعی. من اینجا میذارم ببینیم اجرا میشه. خیر اجرا نمیشه. چرا؟ پیپ چون که پیپ توی فولدر اسکریپت هست. پس میشم توی فولدر اسکریپت یک بار دیگه اینو اجرا میکنم. خب نکته‌ای که وجود داره، ما وقتی که میخوایم این اسکریپت پیپ رو اینجا اجرا بکنیم به ما ارور میده. ببینید من الان اینجا بخوام اینو اجرا بکنم به ما ارور میده. میگه ما یک ماژولی به نام پیپ نداریم. در اصل این پایتونی که میخواد پیپ ما رو اجرا بکنه نیاز به یک ماژولی به نام پیپ داره. این ماژول کجاست؟ توی فولدر لیب و سایت پکیج در اصل اینجا. میبینید ما چطور به پایتون بگیم که حالا بیا این سایت پکیج هم جزو لایبرری خودت حساب بکن؟ یه فایلی هست اینجا توی فولدر امبدد که دانلود کردیم به نام python.pth یا مخفف پف. اینو شما وقتی که با نوتپد بازش بکنید ببینید اینجا یه چیزی داره به اسم import site. این یعنی چی؟ یعنی برو فولدر لیب و سایت پکیج هم شامل لایبرری های پایتونت شامل بشو. وقتی که از این به بعد وقتی این در واقع اینو ما آن کامنتش بکنیم و ذخیرش بکنیم، از این به بعد پایتون داخل فولدر رو اجرا بکنیم تمام لایبرری های اینجا هم به صورت خودکار لود میکنه. خب یک بار دیگه کامنت رو میزنیم اینجا pip.exe install transformers. الان دیگه شروع کرد به نصب در واقع لایبرری های ترانسفورمرز برای هاگینگ فیس که مدل های ما رو از طریق اون بتونیم اجرا بکنیم. خب من چون قبلا در واقع اینا رو دانلود کردم توی کش سیستمم هست. خب بعضیش هم نیست یا آپدیت شده که شروع میکنه به دانلود کردن. اینجا یه سری وارنینگ میده که میگه مثلا توی environment variable سیستمتون همچین چیزی وجود نداره. اینا مهم نیست چون ما داریم به صورت امبدینگ میخوایم این کار انجام بدیم. خیلی به اینها توجه نکنید. خب تمام. همه این لایبرری هایی که اینجا نوشته ببینید همش با موفقیت داخل پایتون این فولدر نشد. ببینید اگه اینجا توی لیب برم و سایت پکیج برم ببینید اینجا چقدر پکیج های پایتونی برای ما نصب شده. دقت کنید تمام این کارها رو ما داریم داخل فولدر انجام میدیم نه در واقع سیستم یا محیط دیگه، فقط داخل این فولدر داره انجام میشه. خب وقتی که ترانسفورمر نصب شد حالا باید بریم پایتورچ رو هم نصب بکنیم. من از در واقع پایتورچ سی پی یو رو انتخاب میکنم. اینجا استیبل باشه، ویندوز، از طریق پکیج منیجر پیپ باید نصب بشه و مدل سی پی یو. چرا سی پی یو؟ چون حجم کمتری رو اشغال میکنه و خب در واقع جی پی یو هم هر سیستم نشه باشه قابل اجرایی. میگه حالا این کامند شما باید اجرا بکنید. من اینو کپی میکنم اینجا میزنم منتها pip3.exe میزنم که حتما تو اون فولدر رو بره بخونه و اینو میذارم که نصب بشه. این حدود 300-400 مگ اگر دانلود نکرده باشید قبلا کش نکرده باشید حدودا دانلود میکنه. بله خدا را شکر ما همه رو کش داریم. خب پایتورچ هم با موفقیت نصب شد. الان پایتونی که داخل اون فولدر امبدینگ هست آماده اجرای تمام مدل های هوش مصنوعی هست. مدل هوش مصنوعی که من انتخاب کردم در واقع این هست، هوشفر لب. برد کارش چیه؟ جمله های فارسی رو میگیره و مشخص میکنه که آیا مثبت هستن یا منفی. اینطور که خودش مدعی هست از در واقع کامنت های دیجیکالا، اسنپ فود و دیپ
سنتیپرس استفاده کرده، نمیدونم چیه که این مدل رو ساخته. چطور از این مدل باید استفاده بکنیم؟ اینجا ما اگه بزنیم به همین سادگی 2 خط بیشتر نیست. خب من این مدل رو اول دانلود کردم. ما قبلا گفتیم چطور مدل ها رو دانلود بکنیم، لینکش هم قبلا گذاشتم توی دسکریپشن. ببینید اینجا میره تو بخش فایل هاشو به صورت در واقع معمولی با هر دانلود منیجری به راحتی میتونید دانلود بکنید. ببینید این فایلاشه، 2 تا 600 در واقع 3 تا 650 گیگه و یه سری فایل های خوب داره که من اینجا دانلودش کردم. اگر بریم توی یه دونه دیگه بریم بالا، اینجا من فایلاشو بچه‌ها ببینید دارم. حالا چطور اجراش بکنم؟ از طریق سی شارپ این سری میخوام اجراش بکنم، یعنی پایتونی که توی سی شارپ اجرا میشه. خب بریم که اجراش بکنیم. پس من مدل رو دارم، اوکی، این مدل و این هم پایتونی که تمام ترانسفورمر و پایتورچ رو توش نصب کردم و آماده اجرای این مدل. پس چی شد؟ این فولدر همام لایبرری های مورد نیازم رو نصب کردم و این هم خود مدل هوش مصنوعی. خب طبیعتا شما جای این مدل هر مدل دیگه ای رو میتونید بذارید. حالا این دوتا فایل، دوتا فولدر رو من باید ببرم توی اپلیکیشنم. چرا؟ چون اینا مایحتاج ما برای اجرای درست برنامه هوش مصنوعیمون با سی شارپ. پس این دوتا رو من کپی میکنم. اینجا یک پروژه بلیزوری دارم، من مستقیم داخل اینجا ادش نمیکنم چون تعداد فایلش خیلی زیاده، طول میکشه. میبرم توی فولدر دیباگم میذارم کنار برنامه اجرایی، میذارمش اینجا. خب گذاشتمش اینجا. حالا میخوام این مدل رو در واقع این پایتونی که اینجا هست رو از داخل سی شارپ هم اجرا بکنم و باهاش به کمک این پایتونی که اینجا دارم باهاش این مدل هوشوری لب رو اجرا بکنم. اوکی، میام چیکار میکنم؟ من یک برنامه بلیزوری دارم، رانش میکنم که اول شما ببینید. یه برنامه بلیزوری اینجا در واقع جمله میگه که در اصل جمله فارسی باید باشه و بعدش یه دکمه من این پایین براش میذارم اینجا به اسم مثلا AI یا Get AI. هر موقع روی این دکمه کلیک کردم باید بره سراغ اون مدل هوش مصنوعی، اون در واقع احساسات اون جمله رو بگیره، بگه آیا مثبت هست و منفی. اگر مثبت بود در واقع آیکون مثبت رو میذاره اینجا. من اینجا دو تا آیکون مثبت و منفی دارم، این منفی و این مثبت. این دوتا رو هم وارد در واقع پروژه میکنم. اگر مثبت بود مثبت میذاره، اگر منفی بود منفی. بریم که کارو انجام بدیم. ما برای اینکه بتونیم توی سی شارپ اسکریپت های پایتون رو به راحتی اجرا بکنیم یک در واقع یک نوگت پکیجی میخوایم به نام پایتون نت. شما اینو اولین کاری که میکنید باید نصب بکنید. من اینو الان نصب دارم. وقتی که نصبش کردیم به این شکل باید عمل بکنیم. خب من اول یک سرویس درست میکنم به اسم هوشور سرویس. خب توی کانستراکتور این سرویس ما باید به این شکل عمل بکنیم. کلا کد زدن به چه شکله؟ من اول یه دونه تابع این متد درست میکنم به اسم async task مثلا به اسم get که یه دونه استرینگ تکست میگیره و بعد وارد اون مدل میکنه، نتیجه رو میگیره و برمیگردونه. فعلا چیزی بر نمیگردونم تا ببینیم چجوری باید باش کار بکنیم. python.net به این شکل کار میکنه. اول یوزینگش رو من بزنم، using python.runtime. میگه شما اول باید python engine.initialize رو صدا بزنید، بعد توی یوزینگ بزنید py.gil. این احتمالا منظورش اینه که اون مفسر پایتون رو میاد اینجا لاک میکنه برای اینکه کد ما رو اجرا بکنه، مثل اون سیستم لاکی که توی سی شارپ داریم که میخوایم یک منبع مثلا بین چند تا ترد به اشتراک بذاریم یا همچین چیزیه. و بعد اینجا کد پایتون میبریم. من سایت در واقع هوشور رو میارم که کد پایتونش رو داشته باشیم و بعد
باید برگردان اونو به سی شارپ توی این سرویسمون بزنیم. خب اینجا صفحه اون مدل هوشویر هست. توی این توضیحات هیچ نمونه کدی نداده. اینجا میتونیم یوز دیس مدل ترانسفورمر رو بزنیم. اینجا دو تا روش برای ما در واقع نشون داده که روش بالا روش در اصل های لولش هست که کلا 2 خط هم بیشتر نیست. من از همین استفاده میکنم. اینو میبرم اینجا به صورت کامنت میذارم تا ببینیم که همینو چطور برگرده. من اینو کامنت میکنم. خب همینطور که اینجا میبینید اینجا از یک لایبرری به نام ترانسفورمرز یه چیزی رو ایمپورت کرده به نام پایپلاین و اینجا این پایپلاین رو صدا کرده و به صورت متد ازش استفاده کرده. من همینو سی شارپیش رو با پایتون نت می نویسم. یعنی به چه شکل میشه؟ داینامیک دست بزن اینجوری بزنم، میزنیم py.import، میگه ایمپورت کن. میگه چی رو ایمپورت کنم؟ میگم ترانسفورمرز رو ایمپورت کن. در واقع لایبرری پایتونمونه. ما چون نمیدونیم این چه آبجکتی قراره توی پایتون برگردونه، تایپش رو میذاریم داینامیک. داینامیک یک تایپیه که توی در واقع ران تایم مقدارش در واقع مشخص میشه. برای همین کامپایلر اینجا به ما هیچ اینتلیجنسی یا خطایی به ما نمیده. اسمش رو میذارم ترانسفورمرز. اینو ایمپورت کردم و ریختم توی ترانسفورمرز. بعدش اینجا از متدی به نام پایپلاین توی ترانسفورمرز استفاده کردم. پس میشه transformers.pipeline. من اینو کپی پیست میکنم که اشتباه ننویسم. و بعدش این یک متد اول یه دونه تکست میگیره به نام text classification و بعدش یک پارامتر مدل داخل این پایپلاین میفرسته. توی پایتون باید به این شکل پارامتر مدل رو بفرستیم، توی سی شارپ باید به این شکل بفرستیم. می‌نویسیم مدل 2 نقطه و اینجا یا آیدی اون مدلمون رو باید بدیم. من قبلا توی ویدیو مربوط به هوش مصنوعی که لینکش رو دسکریپشن میذارم توضیح دادم. اگر اینجا آیدی مدل رو بزنیم، خود لایبرری ترانسفورمر میره از سایت هاگینگ فیس مدل رو دانلود میکنه. ما چون مدل رو داریم باید آدرس فولدرش رو بزنیم. آدرس فولدرش کجاست؟ توی فولدر برنامه اینجا کپیش کردیم دیگه، توی bin debug.net 8 اینجا که برنامه ما اجرا میشه اینجا هم مدل ما هست. درسته؟ آدرس این فولدر رو من اول باید به دست بیارم چون اینجا آدرس کامل میخواد. ما آدرس نسبی نمیتونیم بدیم، ما آدرس کامل باید بدیم. چطور این کار انجام بدیم؟ اول باید آدرس این فایل در واقع برنامه‌مون یا بلیزرمون که پیدا میشه رو به راحتی میتونیم به دست بیاریم. بعدش ببینیم که چطور میتونیم دست بیاریم. من اینجا یک متغیری درست میکنم به اسم هوشویر پف و بعد توی کانستراکتور بهش مقدار میدم به این شکل. یک کلاسی داریم به اسم assembly که از سیستم داد رفلکشنه .get executing assembly، اون اسمبلی که در حال اجرا است رو به ما میده و بعد دات لوکیشن آدرس کاملش رو میده. یعنی اینو ما اگه اجرا بکنیم الان این هوشویر پفمون در اصل میشه این، چون این DLL در اصل اون اسمبلیه که داره اکزیکیوت میشه. ولی ما آدرس این رو نمیخوایم، ما آدرس این فولدر رو میخوایم. چطور آدرس این فولدر رو به دست بیاریم؟ از طریق کلاس پف. پس میشه هوشویر مساوی است با path.get directory name. میگیم دایرکتوری پدرش رو به ما بده، همین هوشویر. تا اینجا ما تونستیم این فولدر آدرسش رو به دست بیاریم. حالا باید اینو بهش بدیم. چطور اینو بهش بدیم؟ همون اسم فولدرش میشه دیگه، میشه مساوی است از طریق کلاس پف ما اینا رو کامباین میکنیم که یه وقت اشتباهی توی کارمون نشه. میگم هرچی هوشویر بود و اسم فولدر هوشویر لب. الان آدرس دایرکتوری یا آدرس در واقع این فولدر ساخته شد. این آدرس رو الان ما بهش دادیم و اینجا توی مدل این آدرس رو بهش میدیم، هوشویر لب. تا اینجا پایپلاینمون رو ساختیم.
و بعدش اینجا البته ننوشته، من اینجا می نویسم که بدونید داریم چیکار میکنیم. توی پایتون حالا برای اینکه از این پایپ استفاده بکنیم کافیه صداش بکنیم، مثلا میشه پایپ پرانتز باز، اینجا مثلا متن نمودیم مثلا جنسش خوب نبود، یه همچین چیزی بکنیم. این خروجیش دقیقا اون نتیجه هوش مصنوعی ما هست. پس میشه اینم دوباره میزنیم داینامیک مثلا ریزالت مساوی است با، حتی نتیجه این پایپلاین رو باید توی پایپ بریزیم دیگه، میشه داینامیک پایپ، بعدش اینجا میشه پایپ پرانتز باز، این تکستی که بهش فرستادیم توی این متد رو در واقع بهش میدیم و خروجی رو میگیریم. من اینجا یه بریک پوینت میذارم که ببینیم این نتیجه رو چجوری برمیگردونه این تو و ما چجوری میتونیم تبدیلش کنیم به یک متغیر سی شارپ. اینجا یه بریک پوینت میذارم و ببینیم این آدرس چطور تبدیل میشه. این سرویس من هنوز توی پروگرام رجیسترش نکردم، میریم که رجیسترش بکنیم. builder.service.add سینگلتون من میذارم، ولی شما اسکوپ هم میتونید. بهتره که سینگلتون بذارید چون قراره یک برنامه پایتون بیاد اسکریپت رو اجرا کنه و بعد صف بندی بکنید. حالا من بیاد فرقی نمیکنه، هوش فعل لب اینجا میذارم. خب بعدش میرم توی اینجا اینجکتش هم میکنم که مطمئن شیم اوکی میشه. هوش ویلب به نام هوش ویر. خب میریم که اجرا بکنیم. خب یه چیز دیگه هم یادم رفت، توی پایتون نت علاوه بر این کارهایی که شما اینجا کردید فقط یک بار باید آدرس این DLL پایتون رو هم بهش بدید. اینجا فایل پایتون ما بود دیگه، درسته؟ این برنامه ما، این که مدلمون بود و اینجا همون پایتونی بود که ما در واقع تمام لایبرری چیز رو براش نصب کردیم، یا هوش مصنوعی. این آدرس DLL رو باید بهش بدیم، آدرس DLL پایتون که میشه در اصل این. ببینید این آدرس حجمش که ببینید چقدر کمه، این پایتون اصلی ما نیست، بلکه پایتون اصلی ما اینه که حدود 6 مگ حجم داره. ما آدرس اینو باید بهش بدیم. چطور باید بهش بدیم؟ به این شکل. چون فقط یک بار تو کل برنامه باید این آدرس داده بشه، من توی پروگرام این کار رو انجام میدم. یوزینگش رو میزنم python.runtime و بعد اینجا میگم runtime. ببینید python dll که میگه آدرس رو بهش بده. آدرس رو چطور بهش بدیم؟ اینجا میتونیم آدرس نسبی بدیم، یعنی همینجا بگیم برو توی فولدر مثلا پایتون فلان و این آدرس رو بهش بدیم. من شیفت رو میگیرم، راست کلیک میکنم روی این فایل، کپی از پث، اینجا میام پیست میکنم. من از اینجا به بعدش رو حذف میکنم که هر جا برنامه بود خودش بره کنارش و فولدرش رو پیدا بکنه، یه ادساین و تمام. اینجا آدرس DLL هم بهش دادم. الان کانفیگ ما کامله. میایم اینجا ببینیم که چه اتفاقی میفته. ببینید اومد توی کانستراکتور هوش لب. ببینید اول آدرس کل DLL ماه، آدرس کلشه، بعد اینجا دایرکتوری میشه. اون DLL ببینید اینجا حذف شد و فقط به دات نت 8 رسید و بعدش میاد کامباین میکنه میشه دات نت 8 هوش فعلا. الان آدرس فولدر رو ما داریم. خب این متد من صدا نکردم، میرم توی هومم یه دونه متد درست میکنم به اسم async task مثلا get ai. سرویس هم که اینجا کردم، اینجا میشه هوشویر دات get اینجا ندارم احتمالاً اونور پابلیک نیستش، بله پابلیک. بعد اینجا میشه get کامنت رو میفرستم داخلش. بریک پوینت هم که اینجا گذاشتم رانش میکنیم. ببینم اینجا، خب اینجا من صدا نکردم این متد رو، میشه آن کلیک get ai. یه بار ریبیلدش میکنیم. مثلا کامنت میشه که اصلا جالب نبود. یه ذره زمان میبره. چرا؟ چون داره اون مدل رو باز میکنه و در واقع داخل مدل میبره دیگه، به خاطر همین
زمان بر هست. ببینید اینجا رمو چقدر داره اشغال میکنه، یعنی مدل داره اجرا میشه و مهمتر از اون داره کد پایتون توی برنامه سی شارپی ما اجرا میشه، نه خارج از اون. ببینید حدود 2 گیگ مموری منو اشغال کرد تا این مدل رو بتونه اجرا بکنه. تا اینجا اومد، مدل رو اجرا کرد، مدل رو باز کرد، اجرا کرد. اینم تکست ما. بریم ببینیم نتیجه چی میشه. ببینید توی ریزالت چی، ببینید نتیجه رو داد. پس ما تا اینجا کار رو درست انجام دادیم. حالا باید این نتیجه پایتونی رو تبدیلش کنیم به نتیجه سی شارپی. چطور این کار بکنیم؟ شما باید به نتیجه خیلی دقت بکنید. ببینید اینجا 2 تا ما براکت داریم. براکت اول که سمت چپ هست و دونم آخر هست نشونه آرایه‌ای بودن این نتیجه است. یعنی اینجا ما یک آرایه‌ای داریم که فقط یک آبجکت داخلشه. پس آرایه‌ای بودنش خیلی به درد ما نمیخوره. پس در نتیجه اینجا من میگم فقط مقدار صفرشو به ما بده. پس از آرایه‌ای که یک مقدار داره تبدیلش میکنیم فقط به یک آبجکت. بریم یک بار دیگه اجرا بکنیم. اینجا میگیم مثلا اصلا خوب نبود. اجرا میکنیم. ببینید داره اینجا به شدت فعالیت میکنه. رسید به اینجا. بریم یه بار دیگه. ببینید الان ریزولت دیگه برکت اول نداره، از حالت آرایه‌ای خارج شد و الان به اون آبجکت ما رسیدیم. آبجکت نتیجهمون تا پایتونیه. یک آبجکت پایتونیه که 2 تا پروپرتی لیبل و اسکور داره. اسکور از نوع دابل باید باشه چون اشارش خیلی زیاده و یه لیبل از نوع استرینگی. ما حالا چطور اینا رو تبدیل به سی شارپ بکنیم؟ توی پایتون نت هر جا که شما مطمئنید که یک آبجکت پایتونی قراره برگرده، جای داینامیک ما اینجا دیگه میدونیم، میزنیم پای آبجکت چون این یک آبجکت پایتونیه و وقتی تبدیلش کردیم اینجا من 2 تا چیز میذارم به اسم لیبل. به این راحتی میگم result.getItem داره اینجا میگه حالا اسم آیتم چیه. یه دونه لیبل داشتیم، بعدش تبدیلش میکنیم به استرینگ. گفتم یک آیتمی داریم به نام لیبل، اونو بگیر و به عنوان استرینگ به من بده. یه دونه دابل درست میکنم به اسم اسکور. اینم به همیشه یک get item به اسم score as double. تا اینجا هر دوتاشو گرفتم. حالا این دوتا رو من میخوام برگردونم، هم لیبل و هم اسکور. من برای اینکه بتونم در واقع چند تا متغیر رو از این متد برگردونم، هم میتونم یک کلاس درست بکنم که اون کلاس رو برگردونم. اون تا اینجا چون 2 تا متغیر ساده هستش میتونم از توپل استفاده بکنم. یعنی اینجا به این شکل میگم یه دونه استرینگ داریم به نام لیبل، یه دونه دابل داریم به نام اسکور و بعد اینجا برش میگردونم return لیبل و اسکور. این یک متغیر توپلی هست. خب این توی یک تسکی اجرا میشه که اون در واقع UI تسک که من داره اجرا میشه و اگر طول بکشه باعث هنگ کردن در واقع برنامه من میشه. اون ظاهر من فریز میکنه دیگه. برای اینکه اینو واقعا ببرم توی تسک جدا اجراش بکنم و توی مین تسک من نباشه به این شکل عمل میکنم. میشه return await task.run. به این شکل میزنم. در اصل این return await task یعنی ریترن کن اون چیزی که تسک داره ریترن میکنه. این تسک چی داره ریترن میکنه؟ این مقدار دیگه. این توپلر داره تسک ریترن میکنه، این توپلم برمیگرده اینجا و دوباره از این متد ریترن میشه. اینجا این اسین تسک من معنی پیدا میکنه، یعنی این متد واقعا داره توی تسک دیگری اجرا میشه و نتیجهش بهم اطلاع رسانی میشه. حالا میریم توی در واقع هوممون از این استفاده بکنیم. من اینجا یه اویت باید بذارم و مقدارش رو بریزم دیگه. میشه ور مثلا ریزالت مساوی است با اویت. اگر اویت رو نذارم میره برای خودش کار رو انجام میده منتها ثبت نمیکنه و نتیجه ما نمیتونیم ازش بگیریم. اویت میکنم. اگر نمیدونید اینا چی هست تسکا رو من ویدیوشو قبلا ساختم میتونید ببینید. من اینجا نتیجه رو گرفتم. من یه دونه استرینگ لیبل میذارم، یه دونه دابل اسکور میذارم و پایین دکمه یه دونه اچ-فان میذارم برای لیبل و اسکور.
لیبل اسکور اسکور. و خب من اینجا دوتا عکس داشتم دیگه، نگاتیو و پوزیتیو، که اگه مثبت بود نگاتیو باشه و اگه منفی بود مثبت بود پوزیتیو باشه، منفی بود نگاتیو. پس اینجا یه ایف میذارم. لیبلمون پوزیتیو بود، یه ایمیج میذاره با سورس پاز. یه دونه ایف دیگه میذارم، لیبل اگر نگاتیو، اینم نگاتیو. حالا باید لیبل اسکور رو مقداردهی بکنم دیگه، خیلی ساده. اینجا میگم لیبل مساوی است با ریزالت دات لیبل اسکور، اسکور مساوی است با ریزالت دات اسکور. قبل از اینکه کارم انجام بشه این مقدار در واقع لیبل رو و اسکور رو خالی میکنم که اگه چند بار خواستیم بزنیم بدونیم که چه خبره. استیت هم چنج میکنیم که مقدار رو به کاربر نشون میده. چنج و بعدش میاد اینجا و بعد از اینکه دکمه اجرا میشه خودش دوباره باید استیت از هد چنج رو صدا میکنه. اینجا رو گذاشتم، بریم که تستش بکنیم. خب میگم اصلا خوب نبود، نخرید. طبیعتا باید منفی بده، نگاتیو باید بده به ما. اینو میزنم، ببینید نگاتیو و درصدش. این اکثر عددهایی که شما تو هوش مصنوعی میبینید بین 0 و 1 هستن. این الان یعنی 99% این مقداری که به ما داده درسته. این اسکور هم مهمه. شما مثلا میتونید یه حد تعاملی بذارید، مثلا تا 80% به بالا مقدار بتونه قبول باشه یا بیشتر. این عکس رو اینجا نمیاره به خاطر این چیزی که اینجا برای ما گذاشته. خب این سرویس من هم سینگلتون بود دیگه، درسته؟ سینگلتون. بریم ببینیم که چطور کار میکنه. من یه تب دیگه اینجا درست میکنم، میذارم اینجا. خب همزمان بذارم ببینم آیا به مشکل میخوره یا نه. اصلا نمیدونم، اصلا جنسش خوب نبود، نخرید. خیلی عالی بود. اینو میزنم همزمان اینم میزنم ببینم آیا توی سینگلتون این منفی نگاتیو خوب نبود. این هنوز نیومده. بله اینم اومد. خب یه دونه تب دیگه درست میکنم. نمیدونم بد نبود. خب سه تاشو با هم میخوام بذارم. اینو میذارم اینجا، اینو میذارم اینجا، اینم میذارم اینجا. حالا این مهم است. برو بریم برو بریم برو بریم. این اومد پوزیتیو. خب ظاهرا اون پایتون نته همزمان نمیتونه کنه. ببینید همزمان چند تا ریکوست دادم، فقط یکیشو آورد، این دوتا رو نیاورد. ما بریم حالتش رو اسکوپ میکنیم، یعنی سرویسش رو از سینگلتون میزنیم اد اسکوپ. یه بار دیگه رانش میکنیم. خب یه دونه اینو میزنیم اینجا یه داپلیکیت اینجا. خب اصلا خوب نبود، بدک نبود، میتونست بهتر باشه. خیلی جالب بود، حتما بخرید.
با هم میزنم 1 2 3. این اومد پازیتیو پازیتیو پازیتیو، عدداش هم با هم دیگه فرق میکنه. پس اسکوپ بزنید، ولی خب به سرورتون خیلی فشار میاره. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. اینجا عکسش هم بهتون نشون بدم. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.